با مقصد عملی نمودن دستور و هدایت‌های فرهنگ‌دوستانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت کشور امام علی رحمان جهت جلب نمودن اهالی به کتابخوانی اینچنین بهر سزاوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان و به خاطر گرامی داشت 110 سالگی میرزا ترسونزاده و 80 سالگی لایق شیرعلی سنه 18 مای در نزد مجمع فرهنگی استراحتی به نام لایق شیرعلی از جانب مؤسسه نشریه ادیب یارمارکه فروش کتاب‌ها برگزار گردید. امروز نشریات ادیب با افتخار 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و بزرگداشت 110 سالگی میرزا ترسونزاده و استاد لایق شیرعلی اقدام نشان داده در شهر پنجکین نمایش فروش کتاب را با توجه و پیشنهاد اهل جامعه شهر پنجکین ارائه کردیم و خوشبختانه امروز نمایندگان همه طبقه های جامعه شهر پنجکین با کتاب رو آورده از کتاب های تازه نشر مؤسسه دولت نشریه ادیب خریداری میکنند و در نمایش فروش کتاب مذکور زیاده از 150 نامگو کتاب از ادبیات کلاسیک و معاصر تاجیک فارس و همچنین ادبیات جهان منظور اخلاصمندان میگردد که تعداد آن 5000 نسخه را در بر میگیرد. در یارمارک کتاب‌های تازه نشر ادیبان تاجیک با نرخ‌های دسترس پیشنهاد دوستداران علم و ادب گردانیده شده خریداران از این اقدام خرسندند. امروز ما اینجا در این یارمارک کتاب فروشی که در نزد کاخ لایق بخشیده به روز تولد استاد لایق برگزار گردید. از این ما بسیار منتظر هستیم. اینجا بسیار کتاب ها در اینجا ماندگی است. همه مردم اومده از این کتاب ها گرفتن الکی بهره ور شدن. بسیار یک اقدام خوب است. ما از این خرسند هستیم. باید تاکید نمود که با ابتکار رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده این معرکه فرهنگی در زادگاه شاعر خلقی تاجیکستان لایق شیرعلی دایر گردید. مردم زیاد شهر کتاب‌های شاعران و نویسندگان تاجیک و ادیبان جهان را خریداری نموده با صاحب قلمان شناخته تاجیک که در آنجا حضور داشتند از نزدیک شناس و همصحبت شدند. 80 سالگی شاعر خلقی تاجیکستان استاد لایق به خاطر والده گرداندن روحی ساکنان این شهر تکامل جهان معنویشان کاروان کتاب نمایش فروش وسیع کتاب‌های تازه نشر نشریات ادیب که از حساب فاند ذخیروی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان چاپ شدند منظور خوانندگان ارجمند این شهر تاریخی گردانده شد. اینجا کتاب‌هایی که از سلسله اختران ادب چاپ شده است، اثرهای نویسنده و شاعران معاصر ادبیات تاجیک، اثرهای به زبان تاجیکی ترجمه شده ادیبان کشورهای گوناگون دنیا پیشکش دوستداران کلام بده گردانده شده است. گمان میکنم این عید کتاب، این فضای کتاب، این محیط کتاب در دل و دیدگان ساکنان شهر پنجکین بسیار هم خوشرو، زیبا، دلانگیز عکس اندازی می‌یابد و یک پدیده خوبی فرهنگی تبدیل می‌یابد. مورد به ذکر است که نشریات ادیب اقدام مذکور را جهت اجرای دستور و سفارش‌های پرزیدنت کشور راه اندازی نموده در آینده نیز در دیگر شهرهای کشور این عمل را ادامه خواهد داد. پس ما را نیز ضرور است که ترغیب کتاب را بیشتر نماییم، برتری آن را نسبت به دیگر واسطه‌های دانش اندوزی به طور واضح و مؤثر به همگان خاصه به نسل نورس بفهمانیم. زیرا کتاب گنج است بر ما چون معلم، کتاب یار است بر ما چون مسلمان. مرتبه رحمان و اسماعیل جان خالف، پنجکین، جهان‌نما.